تحصیل در فرانسه، دارنده عنوان ملکه هوش از نیویورک، نویسنده، شاعر، روزنامه‌نگار و فاحشه. قراره در این ویدیو زنی رو بشناسید که یکی از عجیب‌ترین شخصیت‌های تاریخ ایرانه، ملکه اعتزادی که به ملکه فاحشه‌های تهران معروف بود. سرنوشت اونقدر شگفت‌انگیزه که باید همه حواستون رو به این داستان بدید تا نکته‌ای از زندگی شلوغش از دستتون نره. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. دیشب بلا اراده در مقابلش لخت شدم و حرکات خارق‌العاده از من سر زد. او دیگر مرا نخواهد گرفت. با وجود اینکه شوهری مانند او را از دست خواهم داد، در عوض شبی را تا صبح با او خوش گذرانیدم. این متن یکی از داستان‌های ملکه اعتزادیه، داستان‌های جنسی و پر از خوشگذرانی که فروش خوبی هم داشت. او زنی بود که بدون رو در بایستی هر آنچه در ذهن داشت روی کاغذ می آورد و همین هم شهرتش رو بسیار زیاد کرده بود. اعتزادی باید متولد سالهای حدود 1300 باشه، چون در دهه 30 و مثلا در این عکس حدود 30 ساله به نظر میاد. البته این حدس و گمانه، چرا که تاریخ و محل تولد اون رو نمیدونیم. نام اون با کودتای 28 مرداد سال 1332 و سقوط دولت مصدق گره خورد. به گفته ارتشبد حسین فردوست، دوست محمد رضا شاه، اعتزادی که متخصص تحریک و تهییج بود، در این روز چادرش رو به کمر بسته و روی جیب سخنرانی میکرد. اونا موفق شدن دولت مصدق رو سرنگون و فضلالله زاهدی رو نخست وزیر کنن. اما مردم قبلتر هم نام ملکه رو شنیده بودن. حدود 5 ماه قبلش در 9 اسفند سال 1331 که آیت الله کاشانی خبر میده شاه میخواد از ایران بره و نباید بذارید. توی این عکس ملکه اعتزادی رو میبینید در همین روز. قاب عکسی از شاه در دست داره و جلوی کاخ مرمر همراه با برخی دیگر جاوید شاه میگه. شاه قرار بود در این روز به سفری خارج از ایران بره که کاشانی اعلام کرده بود اگر شاه بره دیگه بر نمیگرده. مصدق نخست وزیر وقت هم در همین هنگام برای خداحافظی پیش شاه در کاخ بود، ولی به خاطر این تظاهرات مجبور شد از در دیگه‌ای خارج بشه و به خونش بره. اما این عده همان روز با همراهی ملکه اعتزادی به خانه اون هجوم بردن و همین باعث شد مصدق از راه پشت بام فرار کنه. شاه اعلام میکنه که از رفتن به خارج پشیمون شده و طرفدارانش رو خوشحال میکنه. اما این ماجرا به سوء قصد علیه نخست وزیر تعبیر شده و شهربانی در صدد بازداشت عوامل اون برمیاد. به این ترتیب ملکه اعتزادی رو شب همان روز بازداشت میکنن و راهی زندان میشه. اما او در زندان شورشی به پا میکنه و مجبور میشن اون رو به بیمارستان شهربانی منتقل کنن. اعتزادی در اونجا دست به اعتصاب غذا و آب میزنه و بعد از 2 روز به دستور مصدق آزاد میشه. ملکه اعتزادی از هواداران سلطنت بود. حزبی داشت به نام ذوالفقار که با همراهی عده‌ای از کسبه و مردم میدان بارفروشان تهران درست کرده بود. کسانی که خواهان تقویت نهاد سلطنت بودن و طرفدار جدی محمد رضا شاه. این زن داستانای زیادی رو پشت سر گذاشته که تشکیل این حزب فقط یکی از اوناست. او از خاندان قاجار بود، از نوادگان علی قلی میرزای اعتزاد و سلطنه، پسر فتحعلی شاه قاجار. این عکسی از پدر او همراه با خواهران و برادرش که شعری هم زیر اون نوشته. باقر اعتزادی والاست، پدر نیک مهرپرور من. اقدس شاعر سخن پرداز، بود پاکیزه خوی مادر من. پرنیان و الهه است و اویس، خواهران من و برادران من. ملکه اعتزادی قبل از آن که وارد سیاست بشه در تهران دیپلم گرفت و بعد برای تحصیل به فرانسه رفت که گفتن گویا در اونجا روانشناسی میخونده. ملکه بعد از فرانسه راهی نیویورک میشه و اونجا در دانشگاه سیراکیوز نیویورک رشته خیاطی و طراحی مد میخونه. چند سال بعد فارغ التحصیل میشه. او در آمریکا با شرکت در یک برنامه سنجش هوش تونست به 28 سال در رشته‌های مختلف تاریخ، سیاست و اجتماع در حضور 15,000 نفر و بدون کمترین اشتباه جواب بده و عنوان ملکه هوش رو از آن خودش کرد. اعتزادی پس از فارغ التحصیلی مدتی در آمریکا موند
که میگن در شرکت سینمایی مترو گلدن مایر به عنوان طراح لباس مشغول به کار بوده. وقتی به تهران برگشت یه سالن خیاطی مد زنانه مدرن تأسیس کرد و کارش هم گرفت. از 9 اسفند 1331 تا 28 مرداد 1332 که مصدق سقوط میکنه، او در جبهه طرفداران پراپاقرص شاه بود و بعدش تونست وارد کارهای اقتصادی بشه. گفتن یکی از کارهای او کمک به راه اندازی شهر نو در تهران بوده. او تونست نظر نخست وزیر فضلالله زاهدی رو جلب بکنه و در جنوب غرب تهران محله‌ای رو ایجاد کنه که فاحشه‌ها بتونن به کار خودشون مشغول بشن. خود ملکه اعتضادی رو هم از فاحشه‌های مقامات بالا دانستن که در مهمانی‌های مدیران و افسران بلندپایه و صاحبان ثروت شرکت می‌کرد. او دستی هم در کارهای اقتصادی داشت. مثلا برخی گفتن که بعد از کودتا چند صد متر زمین به همراه بخشی از سهام بانک ایران و ژاپن رو به ملکه داده بودند. اعتضادی در دهه‌های 30 و 40 برای مطبوعات پاورقی می‌نوشت. داستان‌های دنباله‌داری که بعدها به صورت کتاب منتشر می‌کرد. نویسنده بسیار پرطرفداری هم بود و داستان‌هاش هم بی‌پرده و صریح از عشق بازی‌ها می‌نوشت و مجلس رقص‌ها. دوست دارم او مرا در بازوان خود بفشرد، دو لبانش را بر لبانم گذارد. وقتی با او هستم به هیچ چیز جز او فکر نمی کنم. اما سعی می کنم حس حسادتش را تحریک کنم و دائما از این و آن دم می زنم. او خیال می کند که در فکر کسان دیگرم، ولی او نمی داند که فقط و فقط می خواهم توجه او را نسبت به خود جلب کنم. وقتی او نیست پریشان حالم، از خود بیخبرم. ملکه اعتضادی قبل از انقلاب از ایران خارج شد و برخی گفتند به اسرائیل رفت و همونجا هم از دنیا رفت، ولی دقیقاً نمیدونیم چه سالی و کجا درگذشته. او در روزهای مهاجرت خاطراتش رو نوشت و نامش را اعترافات من گذاشت. در این یادداشت‌ها سلسله تحقیقات روانشناسی را به صورت روانکاوی درونی خواهید دید. به توقیعات خدای لایزال با نشر این خاطرات ناچیز بزرگترین قدم در راه حل مشکلات خانواده‌های ایرانی برداشته شده و در برابر این اقدام خویش هیچ گونه انتظاری از احدی نداشته و ندارم و پاداش خود را از پیشگاه ایزد منان خواستارم. برای پایان داستان ملکه اعتضادی برگردیم به روزهای پس از کودتای 28 مرداد، وقتی دادگاه مصدق در جریان بود و او هم به عنوان یکی از شرکت کنندگان دادگاه در جایگاه تماشاچیان می نشست. اینجا در این عکس او رو پشت سر مصدق در دادگاه می بینید. تنها زنی که میان مردان در جمع تماشاگران ایستاده. میگن وقتی مصدق در حال دفاع از خودش بوده و به خاطر هیجان صدا و بدنش می‌لرزیده، ملکه اعتضادی داد میزنه یه پیرمرد سیاسی که مملکت رو به پرتگاه سقوط کشونده نباید در دادگاهی که به خیانت‌های او رسیدگی میکنه بترسه و بلرزه. بعد از صحبت او مصدق به عقب برمیگرده و او رو میشناسه و جواب میده خانوم، منارجمان اصفهان قرنهاست که میلرزه و هنوز پابرجاست. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگر هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت بکنید.